مجله تایم از برجسته ترین و نمادین ترین مجله های آمریکا بود در قرن 20. عکس روی جلد تایم، شخصیت سال تایم یه چیزی بود که خیلی دربارش شنیده بودن. حتی اگه لاشو هیچ وقت باز نکرده بودی میدونستی که تایم مثلا شخصیت سال انتخاب میکنه. یا عکس روی جلدش هر هفته توی کادر قرمز جیغی معروف بود که مثلا این تصویره میخواد اینو بگه، گزارش اینه. از دید یک رسانه آمریکایی که داره برای مخاطب عام آمریکایی مینویسه، تخصصی هم نیست، برای آدمای معمولی مینویسه که یه کنجکاوی هم به دنیا دارن، میخوان بدونن چه خبره، ولی حالا خیلی هم وقت و تخصص و علاقه و حوصله گزارش‌های عمیق و طولانی ندارن. این هم گزارش بود، هم خبر بود، هم تحلیل بود، یه سبک روایتی و قصه گویی برای اون موقع تازه‌ای هم داشت و هم خبر میداد، هم شکل میداد به افکار عمومی دیگه. مثلا زمان جنگ سرد خیلی مهم بود برای آمریکا که روایت خودش رو بتونه جا بندازه، بعدش هم البته همینطور، قبلش هم همینطور. جلدهای تایم هم از نظر بصری چشمگیر بود، تصویرایی درست میکردن که نشون بدن هم موضوع جدیه، هم مهمه، هم فوریه، هم حالا که میبینیم خیلی وقتا قشنگ از ایناست که مثلا خود تصویره یه داستانی رو داره برجسته میکنه میگه، و اون داستان شخصیت سالم بود دیگه. از 1927 شروع کردن هر سال یه شخصیت برجسته ای رو انتخاب کردن، یه آدمی که حالا خوب یا بد بیشترین اثر رو روی اتفاقای اون سال در دنیا گذاشته. رهبرای سیاسی توش بودن، فعالین دیگه بودن، حتی آدمای علمی گاهی بودن و مثل هر کار رسانه‌ای دیگه‌ای هم افکار عمومی رو تغذیه داشت میکرد، هم داشت بهش شکل میداد. برای من خیلی جالب بود که برم جلدای تایم رو مرور کنم در قرن 20. هر وقتی که جلدش درباره ایران بوده ببینم چی گفته، ببینم چه عکسی استفاده کرده، چه تصویری کشیده و اون گزارشی که به مناسبتش طرح جلد رو زدن، اون گزارشی چی داره میگه، درباره کیه و چی داره میگه. چون روند رو هم میشه توش یه خورده دید. تغییر کرده. Iran, because of the great leadership of the Shah, is an island of stability. سیاست آمریکا توی این چند دهه طبعاً در مورد خیلی موضوعات مختلف عوض میشه. رئیس جمهور آمریکا گفته است که ایران ما را تحقیر کرد. این اول کار است. ایران تا آخر شما را تحقیر خواهد کرد. سیاست مجله هم عوض میشه، نگاهش هم عوض میشه درباره شخصیت‌ها، درباره جنگ ویتنام، درباره جنبش حقوق مدنی. حالا ما تو این ویدیو به اون چیزا کار نداریم، میخوایم بریم اون جلدایی رو ببینیم که به ایران مربوط میشن. فهرست همه دفعه‌ای که در طول قرن 20 جلد تایم ربطی به ایران داشته رو رفتیم در آوردیم. از رضا شاه توش هست تا رفسنجانی و خیلی کوتاه میخوایم هر کدومشون رو یه مروری بکنیم، هم ببینیم که چی میگفتن، هم ببینیم چطوری این تصویری که دارن از ایران و از این شخصیت ها میدن تغییر میکنه. درباره رضا شاه 3 بار، درباره شاه 4 بار، درباره هر شخصیتی چند بار معمولا گزارش مینویسن. ببینیم اینا چطوری عوض میشه. به نظرم دید جالبی بهمون میده از نگاه یک رسانه مهم آمریکایی به ایران در طول قرن 20. اولش هم با رضا شاه شروع میشه. 3 بار کلا عکس رضا شاه میاد روی جلد تایم. دفعه اول به مناسبت سفرش به ترکیه، دفعه دوم به مناسبت 12مین سالگرد تاجگذاری، یعنی دیگه سالهای آخر پادشاهیش، و دفعه آخرم دیگه در پایان کارش. همینا رو مرور کنید تغییر نگاه رو میشه دید. دفعه اول گفتم مال وقتی که میره ترکیه، عکسی که میذاره استفاده میکنه عکس زمان تاجگذاریشه در تالار برلیان کاخ گلستان. یونیفرم نظامی پوشیده، یک ردای فاخر ابریشمی روش مروارید دوزه، تاج قرمز رنگ پهلوی سرشه، به جای تاج کیانی پادشاهان قاجار اینو داره. روی تخت مرمر نشسته، یا تخت نادری روی تخت مرمره که روی اون نشسته، شمشیری به کمر و عصای مرصعی توی دست، و شاه شاهان The King of the Kings که لقبیه که لقب پادشاهان ایران بود از دوران باستان. کی 1934 روزولت 1 ساله که رئیس جمهور آمریکا شده و مناسبت هم سفر رضا شاه به ترکیه. 9 سال بعد از پادشاه شدن، 2 سال بعد از این که سر مناطقی در قفقاز توافق کرده با ترکیه، رضا شاه داره از همون مسیر میره ترکیه. قفقاز میدونیم بین ایران و روسیه و عثمانی و بعدن ترکیه قرنها موضوع تنش و درگیری بود. حالا دارن مرزا رو تثبیت میکنن. ایران یه توافقنامه‌ای با ترکیه امضا کرده، یه بخشایی رو داده به ترکیه، یه بخشایی رو هم گرفته. مرزا رو تثبیت کردن. میگن که رضا شاه گفت سر جزئیات و اینا گیر ندید، ما اتحادمون با ترکیه مخصوصا جلوی انگلیس و روسیه الان برامون مهمتره. حالا ما کاری به جزئیات اون توافق نداریم. نکته‌ای که می‌خوایم بگیم اینه که مرزا که تثبیت میشه، از همون مسیر رضا شاه میره تبریز و ماکو و ترابوزان و
بالاخره اولین سفر شاه ایران بود به کشور همسایه‌ای که اونم در مسیر توسعه بود، مشابه ایران، منتها خب جلوتر از ایران، از جلوتر هم شروع کرده بود، زودتر هم شروع کرده بود و در سطح اول مملکت سفر بی سابقه ای هم بود و سفر طولانی هم شد. حالا نه مثل سفر شاهان قاجار، اونا اصلا داستان سفرشون هم چیز دیگه ای بود، برنامه‌اش هم چیز دیگه ای بود، ولی سفره در مقایسه با مثلا سفرهایی که سران کشورها میرن و اینا طولانی شد. تمدیدش هم کردن وسطش، انقدر که مثبت بود سفره. نهایتا تو این سفر 40 روز رضا شاه ترکیه بود، شهرهای مختلفی رفت، در کنار آتاتورک رفتن آنکارا، با هم رفتن ازمیر، اونجا با کشتی رفتن استانبول. آتاتورک بردش داردانل رو به رضا شاه نشون داد که اینجا بود که ما بریتانیا رو شکست دادیم در جنگ جهانی اول. هر دو احتمالاً یک احساس غرور و خوشحالی داشتن. داستان داردانل رو گفتیم، اونجاییه که آتاتورک جوان از فرماندهان ارتش عثمانی که بریتانیا رو شکست میدن و نقطه مهمی میشه اون نبرد، هم در کارنامه آتاتورک برنده و هم چرچیل بازنده و کشورهاشون. خیلی داستان جالب و مهمیه داردانل، اگه ندیدینش ویدیوشو ببینید. یک تم این سفر اتحاد دو کشور مسلمان، مخصوصا در مقابل بریتانیا و فرانسه. هم وزیر خارجه ترکیه اینو میگه، هم خبرنگارا از اتحاد برادران مسلمان صحبت میکنن. اینم سابقه‌اش رو یه خورده قبلا تعریف کردیم توی از زمان جنگ جهانی اول و قبل از اونم بوده. خیلی هم مثبتن طرفین. چند بار مذاکرات میاد به گیر و گوری بخوره، رفع و رجوعش میکنن. میگم رضا شاه تمدیدم میکنه برنامه سفر رو تا مثلا استانبول هم با هم دیگه برن و اینا. برنامه ریزی مفصلی هم ترکیه کرده، سیگار انحصاری برای ضیافتشون درست کرده، روش مهر سلطنتی ایران رو زده و اینا. ولی موضوع مقاله تایم یه خورده مهمتر از این حرفاست، چون داره واقعا برای اولین بار به خیلی از آمریکایی‌ها ایران رو هم معرفی میکنه، شاه جدید رو هم که تصویر تازه‌ای از ایران داره معرفی میکنه، دوران تازه ایران رو هم داره میگه. واسه همین شرح سفر رو میده، یه نگاهی به خود رضا شاه و مسیری که آمده و اینا هم میکنه که آدم خودساخته، یه خانواده روستایی داشته، خودشو کشته بالا، سرباز عضو بریگاد قزاق بوده، بعد اومده بالا و کودتا کرده و شاهو گذاشته کنار و وزیر شده و نخست وزیر شده و بعد شاه شده و دنبال توسعه است بدون کمک خارجی. از دو تا چیز بعدش میاد، یکی قدرت خارجی و یکی هم کمونیسم. حالا اینو گفتم، تقریبا هر وقت گزارش‌ها رو می‌بینیم با بهانه و بی بهانه، با مناسبت و بی مناسبت، یه اشاره‌ای هم به کمونیسم، به شوروی، به اینا حتما میکنن. این یک یادآوریه که قرن 20 بدون اینکه درباره شوروی صحبت بکنه واقعا هیچ گزارشی رو، انگار هیچ گزارش مهم بین‌المللی رو حداقل درباره ایران نمیبست. تایم درست و غلطش کار نداریم، ولی واقعا یه جاهای اصلا مناسبتی نداره، ولی به هر حال یه پاراگراف در مورد اونم میارن. این خلاصه تصویر اول از رضا شاه. تصویر دوم 3 سال بعد دوباره یه مقاله درباره ایران می‌نویسه، درباره رضا شاه. این بار رضا شاه روی جلد به مناسبت 12مین سالگرد تاجگذاری، با لباس نظامی و مدالای روی سینه و لبخندی به لب و پشت سرش هم شیر آپادانای شوش و کلن یادآوری هخامنشیان و ایران باستان و انگار میخواد امتداد حکومت باستانی رو نشون بده در رضا شاه. بگه ما یه همچین پیشینه‌ای داشتیم، پشتمون به اینها گرمه. اشاره میکنه که رضا شاه چقدر حساسه که مثلا به جای ایران کسی پرشیا نگه، چون این اسم رو الان دیگه میخوان که جا بندازن، اسم جدید رو جا بندازن توی همه اسناد و مکاتبات رسمی. یور مجستی نگن، یور ایمپریال مجستی بگن. میگه که رضا شاه خودشو داریوش قرن 20 میدونه، شاهی که ایران رو از تسلط انگلیس ها در آورده و حالا دیگه اینطوری نیست که فقط بریتیش ایرویز باشه که از ایران اروپا پرواز داشته باشه، لوفتانزای آلمانی هم میپره اروپا، یا قرارداد دارسی، قرارداد نفتی ایران رو مثلا این کار اون کارو کرده باشه، تغییر داده. تعریف کردیم یه بار رضا شاه قرارداد انداخت تو بخاری، قرارداد رو تغییر داده. یا پایگاه‌های دریایی بریتانیا رو تو خلیج فارس گرفته، در نتیجه بریتانیا رفته اونور دریا تو بحرین پایگاه زده. از ایتالیا کشتی خریده، با روسیه و آلمان کار میکنه، قراردادهای مهندسی با ایتالیا و آمریکا داره. یه خورده درباره این چیزا صحبت میکنه. یه مقدارم درباره مدل حکومتش حرف میزنه، به اینکه آدمهای صاحب نام مرگهای مشکوک دارن، به اینکه رضا شاه خودش تقریباً بیسواد وقتی که به قدرت رسیده، به اینکه همه چیز با نظر مستقیم خودش انجام میشه. یه مثالی میزنه، میگه که خیلی هم نمیدونه، اطلاعات درست و دقیقی نداره، تصمیماتش بر اساس اطلاعات نیست، ولی کسی هم چیزی نمیتونه بگه. میگه مثلا از یک خیابونی داشته رد میشده، دیده خیابونه تاریکه، گفته اینجا خیلی
خیلی تاریکه، لامپای قوی تر بزنی و کسی هم جرئت نداشته که نه بیاره تو کار، رفتن لامپای قوی تر زدن و واقعا هم حالا خیابونه روشن‌تر شده، ولی نتیجهش این شده که بقیه تهران رفته تو تاریکی. ولی اینطوری تصمیم میگیره و اینطوری اجرا میکنه. از طرح‌های توسعه‌ای به راه آهن اشاره میکنه، به اینکه 3 برابر درآمد سالانه ایران هزینه این پروژه است، 160 میلیون دلار، و هیچ قسمتیش رو هم به هیچ کشور خارجی نخواستن واگذار کنن و مسیر عجیبی هم داره میره، از ناکجا آباد به هیچ کجا میره و همه شهرهای مهم رو میگه دور میزنه، به هیچ خط آهن خارج از مرزی هم قرار نیست وصل بشه، خیلی هم هزینه داره و هزینه‌اش هم قراره یه بخشش از صادرات بیاد، یه بخشش از مالیات بیاد و هر دوی این مسیرها هم مسیرهای ناهمواریه. در نتیجه میگه کشور رو قحطی گرفته، فقر گرفته، از تهران مخصوصا دور بشی یه خورده بری به سمت غرب و جنوب غربی، میگه آدمایی رو میبینی که چشاشون زده از گرسنگی بیرون، یه لایه پوست روی استخونشون مونده، جون ندارن مگسا رو از خودشون بپرونن. یه تصویر اینطوری میده از توی جامعه، از لایه‌های درونی جامعه که وضعش اینطوریه، و بعد یه تصویری میده از بیرون جامعه که آره رژه رضاشاه در کنار ارتشی که حالا یونیفرم تر و تمیز تنشه، در کشوری که تا چند وقت پیش ارتش یک پارچه لباس متحد و شکلی نداشته، از آرزوها و آرمانهای چند دهه‌ایش بوده، الان خیلی مرتب وایساده، مردمی که دارن در مسیر پرچم تکون میدن و از این صحبت‌ها. بعدم میگه چند وقت پیش به شاه پیشنهاد دادن که آقا شما ممکنه که حالا خودروی ضد گلوله لازمت بشه با این وضعیتی که در جامعه هست و خیلی بهش برخورده که نه این چه حرفیه و ما محبوب قلوب مردم هستیم و از این داستانا. یک یادآوری بکنم، بیشتر چیزایی که توی این ویدیو ما داریم میگیم تحقیق ما نیست، نظر ما هم نیست، اینا رو داریم به نقل از مجله تایم تعریف میکنیم. خیلی چیزهای دیگه هم هر کدوم از این گزارش‌ها میگه، ما خیلی داریم خلاصه‌شو، این خلاصه هم نه واقعا خلاصه نمی‌کنیم هیچ کدومشو، داریم یه تیکه هایی از هر کدومش رو میگیم. روایت ما از تاریخ این نیست، ما روایتمون رو تو ویدیوهای دیگه خودمون دادیم، از این به بعد هم خواهیم داد. این ویدیو کارکردش یه چیز دیگه است، مرور گزارش‌های مجله تایمه، یک مجله آمریکایی. همه غربی‌ها اینطوری نمیگفتن، همه آمریکایی‌ها هم اینطوری نمیگفتن، حتی همه گزارش اینا رو نمیگه. حالا اینا شاید هم تاکیدش لازم نباشه، ولی حالا دیگه بگیم دیگه. بریم سراغ آخرین باری که رضا شاه میره روی جلد تایم، همچنان با لباس نظامی، ولی دیگه این بار بدون مدال و آویز و نشان و اینها، یک شلن نظامی ساده ای روی دوششه، لبخندی هم نداره، دیگه جایی هم برای خنده نیست. ایران اشغال شده، رضا شاه که 20 سال سعی کرده تعادل بین روسیه و بریتانیا رو برقرار بکنه، اینجاشو نخونده بود که اینا دوباره با هم متحد بشن. همکاری غیر منتظره اینها و اشغال کردن ایران، روسیه از بالا، انگلیس از پایین، نهایتا هم رضا شاه رو غافلگیر میکنه طوری که مقاله میگه و هم سلطنتش رو تمام میکنه. میگه اتحاد اینا منفی در منفی نهایتاً برای خودشون مثبت شد و برای ایران نتیجهش اشغال و ویرانی و خرابی و پایان سلطنت رضا شاه. بعد وارد دوران محمد رضا شاه میشیم. در دوران محمد رضا شاه مجموعاً 7 بار ایران میشه سوژه روی جلد تایم، بیشترش با عکس خود شاهه، 2 بار با عکس مصدق، یه بارم بدون عکس آدم خاصی. توی اینا هم باز یه روندی رو میشه دید. دفعه اولی که شاه میاد، شاه جوونه، کت شلوار تنشه، کنارش پرچم ایرانه و دکل و لوله نفت و کاروانی از ماشینای نظامی. روی جلدم نوشته His powerful friends are thirsty for his oil. دان قدرتمندش تشنه نفتشن. المانا هم خیلی واضحه دیگه، جوانی و نامطمئنی شاه و نفت و کشوری که در اشغاله. جنگ تموم میشه، شوروی ولی زده زیر قرار، از خاک ایران نمیره بیرون. به قول وزیر خارجه روسیه، هر وقت بریتانیا در سختی باشه روسیه به ایران حمله میکنه، چون بریتانیا حاضر برای منافع اروپاییش منافع آسیایی رو قربانی کنه و الان هم همین شده. روسیه آمده آذربایجان رو اشغال کرده، بریتانیا هم یک موضع بی‌طرفانه‌ای داره و وضعیت تهران هم آشفته است. یک کمیته درست کردن، کار از پیش نبرده. شاه ایران جوان و کم تجربه، کشورش ضعیف و صداش هم در محافل بین‌المللی
بین‌المللی به جایی نمیرسه. بی تجربگی و نپختگی شاه رو وقتی که میخواد توضیح بده اشاره هم میکنه که آره در یک محیط استبدادی تحت تأثیر پدرش بزرگ شده و این باعث شده شخصیتش اینطور باشه. شرایط خانوادگی رو میگه، زندگی شخصی رو میگه که آشفته است، ازدواجش با فوزیه اینطوری شده و دارن جدا میشن و این چالش های زندگی شخصی هم روی توانش بر اداره امور مملکت اثر گذاشته. تصویری که داره میده میبینید تصویر ضعیفیه، هم از ایران هم از شاه و هم از موقعیت شاه که متزلزله و آیندهش مثلا مبهمه و خودش هم به نظر میرسه که نقش چندانی ممکنه توش نداشته باشه، تکلیفش پشت میز مذاکره قدرت‌های بزرگ تعیین بشه. نمونهش هم همین ماجرای آذربایجان که نهایتاً هم از جمله با دخالت و تهدید آمریکا شوروی عقب نشینی میکنه و میره کنار، خارج میکنه، نیروهاشو از آذربایجان خارج میکنه. دفعه بعدی که در دوران حکومت شاه سوژه ایرانه، عکس شاه رو جلد نیست، مصدق میره روی جلد، درویشی با کت و شلوار خطدار. خرداد 1330 مصدق هست، دکل نفتی هم هست، نفت ملی شده، میخواد چهره جدید ایران رو که شاه نیست معرفی کنه به مخاطب. جزء اولین مواجهه های مخاطب آمریکایی حالا با این شخصیت جدید از خاورمیانه، آمریکای زمان ترومن هستیم. مصدق رو یک تصویر معماگونه ای ازش میده، با جسم نحیف و بدن مریض و اتاق آشفتش بالای مجلس و اینا شروع میکنه. بعد از اراده استوار و پولادینش میگه، از این میگه این که این سیاستمداریه که شبیه بهشت و غربی‌ها کمتر دیدن در ایران. میگه بیشتر سیاستمدارایی که اینا دیده بودن اینا رو میشد با یه وعده پول و قدرتی همراهشون کرد. مصدق ولی متعصب صادقیه و دنبال منافع شخصیش نیست و فساد سیاستمدارهای غالب ایرانی رو نداره و همین کار باهاش رو براشون خورده با دست انداز میکنه انگار. میگه با اینکه به معنای متعارفش مذهبی نیست، متشرع نیست، ولی اخلاقهای درویش مسلکی انگار داره پشت رفتارها و نگرشش. شناختشون به نظر میرسه شناخت عجیبیه، شناخت کاملی نیست، شناخت دقیقی نیست و نشون میده که زمینه‌های لازم برای شناختش رو هم به نظر میرسه ندارن، نه در مورد مصدق دارن، نه در مورد خیلی شخصیت‌های دیگه. توی گزارش‌هایی که حالا میخونیم ما تو همه جزئیاتش نمیتونیم بریم، ولی خیلی واضحه واقعا که شناخت چقدر ناقصه. ایران رو به عنوان همسایه شوروی معرفی میکنه، یه جایی که مهمه برای مهار کمونیسم، خیلی مهمه واقعا دیگه. ما هم که داریم مرور میکنیم تاریخ رو، حواسمون باشه که مثلا وقتی داستان نفت ایران نگاه میکنیم، ایران نفتش در چه شرایطی ملی شد. اروپای غربی هنوز در دوره بازسازی بعد از جنگ و نفت لازم داره، یعنی بازسازی دنیا به نفت ایران نیاز داره. هر اختلالی در عرضه نفت عواقب اقتصادی سنگینی ممکنه برای غرب داشته باشه. ضمن اینکه حالا مسئله شوروی هم هست، آمریکا سعی میکنه که ظاهرا حداقل مخالفتی نکنه با حق ایران برای ملی کردن نفت، همراهی هم بکنه، ولی از اینم یه خورده میترسن که مصدق سازش ناپذیره و این توی ماجرا ریسک میبینن و ریسکش هم کمونیستان، یعنی ریسک بهره برداری کمونیست‌های داخل ایران و شوروی اون طرف مرزها رو میبینن توش. میگه که آره سیاست آمریکا اولش دست کم در ظاهر این بود که میانجیگری و اینا داشته باشه. مصدق که نخست وزیر شد، سفیر آمریکا چند روز هیچ موضعی نگرفت. انتظار افکار عمومی ایران این بود که آمریکا حمایت کنه، پشتیبانی کنه، اونطوری که در جریان آذربایجان کرده بود و انگار که اینا توجهی نداشتن که اون موقع طرف مقابل ایران شوروی بود و الان طرف مقابل ایران انگلیسه. در واقع به نظر میاد حرفی که داره میزنه اینه که هر دو موضوع رو باید با عینک جنگ سرد دید که بتونی دلیل تصمیم‌های آمریکا رو بفهمی. در آذربایجان از ایران حمایت میکنه به خاطر اینکه در راستای استراتژی آمریکاست در جنگ سرد. در جنبش نفت حمایت نمیکنه به خاطر اینکه در چارچوب جنگ سرد این وضعیت رو ریسکی میبینه و فکر میکنه که این شرایط بیشترین سود رو از این موقعیت و این شرایط شوروی خواهد برد و کمونیست‌ها در ایران خواهند برد. بر همین موضع‌گیری متفاوتی میشه. بریم جلوتر. 6 ماه بعد مصدق دوباره میاد روی جلد تایم، این بار به عنوان چهره سال، یک مقاله بلندی که معرفیش بکنه، اهمیت کاری که کرده رو و باز دوباره ریسک ها و احتمالات آینده این مسیری که داره میره رو نشون بده، هم برای ایران و حالا هم برای منطقه. توی تصویرم مشت‌های گره کرده رو نشون میده که هم کنار دکلای نفتی ایرانن،
هم کنار کانال سوئز. روی تصویرم نوشته he oiled the wheels of chaos. چرخهای آشوب رو روغنکاری کرده. حالا با اویل هم داره بازی میکنه اینجا دیگه. و توی این مقاله حرف خیلی جالبی که میزنه که از خیلی نظران معنی داره، میگه که مصدق جورج واشنگتن ایران. من الان میفهمم که این یعنی چی دیگه. یه ویدیوی مفصل درباره جورج واشنگتن درست کردیم. معنی این حرف برای آمریکایی‌ها خیلی واضحه که کسی بگی جورج واشنگتنه و برای انگلیسی‌ها هم خیلی واضحه. همین تشبیه صدای نشریات بریتانیایی رو هم در میاره. داره میگه همونطوری که جورج واشنگتن برای استقلال آمریکا از بریتانیا جنگید، مصدق برای استقلال ایران از سلطه بریتانیا داره مبارزه میکنه. هر دوشون روی ملی گرایی تاکید دارن. هر دوشون با قدرت خارجی مبارزه میکنن. هر دو اراده قوی داشتن، به عدالت ایمان داشتن. مصدق رو داره آزادی خواهی معرفی میکنه که میخواد استعمارگر رو از کشور بیرون کنه. تأکید میکنه روی نقش اثرگذارش در منطقه و اینکه چقدر این حرکتش میتونه الهام بخش باشه برای کشورهای دیگه که بعداً هم در واقع دیدیم بود. در ادامه جمال عبدالناصر هم کانال سوئز رو با الهام از حرکت مصدق در ملی کردن نفت ایران ملی میکنه. البته درباره مصدق میگه که یک شیوه غیر معمولی در مناسبات سیاسی داره. تهدید به مثلا مقابله نظامی و سفت و اینا نمیکنه. سلاحش تهدید به خودکشی سیاسیه. میگه مثل پسر بچهای لجبازی که یه چیزی رو میخوان باهاشون مخالفت میشه، تهدیدشون مثلا اینی که انقدر نفس نمیکشم تا بمیرم که بعدن از مرگ من تو قصه بخوری. مصدق مثلا بازی سیاسیش و تهدیدش یه همچین حالتی داره. میگه که نماد آدمای غیر غربیه که از غرب خشمگینن و حاضرن بمیرن ولی تن به رابطه با غرب ندن. و میگه درسته که کمونیسم از این وضعیت استفاده میکنه، ولی خیلی واضحه که مصدق با کمونیستا مرزکشی داره و تو این جریان آزادی خواهی و استقلالی که مصدق راه انداخته و رهبری داره میکنه، کمونیستا شروع کننده نیستن. کمونیستا ممکنه بهره بردارانش باشن، سوء استفاده کنن ازش، ولی شروع کنندش نیستن. و یه حرف جالب و مهم دیگری هم که میزنه اینه که میگه غرب توان اخلاقی این لازم رو نداره که بخواد از نیروی نظامی استفاده کنه جلوی این حرکتی که رهبرش سیاستمدار گریان و رنجور یک کشور بی‌دفاع و درمانده‌ایه. اینو نمیشه سرکوب نظامیش کرد. میگه وقتی مردم در خاورمیانه، در مصر از ما بپرسن، از ما غربیا بپرسن که شما کی هستین، اصلا اینجا چی کار دارین میکنین، ما حرفی نداریم بزنیم، به تته پته میافتیم. این معنیش اینه که ما به لحاظ اخلاقی نمیتونیم حضورمون رو توجیه کنیم یا اقدامی بکنیم و اینا. به نظرم این گزارشه توی همه اینایی که معرفی کردیم یکی از اونایی بود که خیلی حرفای جالبی توش داشت. حتی بعد از چند دهه هم به نظرم خیلی جالب بود. یه اشاره هم میکنه به کسای دیگری که نامزد چهره سال بودن. میگه مصدق در رقابت با مک آرتور و جان فاستر دالس وزیر خارجه آیزنهاور و چرچیل و ترومن و خود آیزنهاور چهره سال تایم شد و توضیح میده هر کدوم اینا که مثلا تا وسط سال و اینا به نظر میرسید بتونن بشن چی شد پایان سال انتخاب نشدن. و به نظر من جالبه چون دالس، چرچیل، ترومن، آیزنهاور همه اینا در ادامه داستان ایران و نفت و مصدق و اینا نقش‌های خیلی مهم بازی میکنن. مکارتور هم که نقشی بازی نمیکنه، آدمی بودی که میدونید دیگه زمان جنگ همرده آیزنهاور در صحنه شرقی و خیلی فکر نمیکنم واقعا ربطی به ایران داشته باشه، ولی پسرش بعداً زمان نیکسون سفیر آمریکا در ایران میشه. خلاصه همه اینایی که رقیب هستن در شخصیت سال شدن، اینا هم داستانشون یه جاهای جالب و مهمی گره به داستان ایران میخوره. دیگه کی میشه که ایران بیاد رو جلد؟ 9 سال طول میکشه تا دوباره ایران بشه سوژه جلد تایم و تو این 9 سال خیلی اتفاقا میفته. دیگه اون دعوای مصدق و اون جنبش نفت و اینا همه تمام میشه. الان رسیدیم مثلا آخرای دوره آیزنهاور و نیکسون. یه سالی مونده که کندی بخواد بیاد، نه مصدقی هست نه اساسا دیگه شاه اجازه داده که فضایی درست بشه که شخصیت دیگری بخواد توش بزرگ بشه، مصدقی از توش در بیاد. تصویری که این مقاله از شاه میده تصویر یک اصلاحگر نظامیه که البته سلطنتش در معرض تهدید جدیه. 10 سال نشده هنوز از 28 مرداد، ولی میگه هنوز داره با تکیه بر نیروی نظامی شرایط و قدرتش رو حفظ میکنه. مخالفین سرکوبن، حلقه اطرافیان رو خیلی تنگ کرده، کنترلش روی انتخابات خیلی زیاده که کسی بالا نیاد که بخواد مثل مصدق تهدیدی بشه. دولت اقبال رفته آخرش سراغ
دستکاری و تقلب زیاد در انتخابات و اینا. مقاله وقتی داره در میاد میگه اعتراضات به انتخابات مجلس 20 تازه آروم شده، شاه دیگه نخست وزیر رو برش داشته، شریف امامی به جاش آمده، دوره‌ای که حالا همچنان داره شاه تلاش میکنه با سیاستمدارای قدیمی کار رو در بیاره. تصویر سلطنت متزلزلی رو میده که نارضایتی عمومی، فساد، تقلب انتخاباتی، چیزایی مثل این تهدیدش میکنن. یه اشاره هم به آخوندهای معترض داره و میگه که آره شاه داره یه خورده وعده انتخابات جدید و اینا میده، ولی بی‌اعتمادی عمومی خیلی وسیع تر از اینه که این وعده ها نتیجه‌ای بده. جو عمومی جامعه میگه اینه که تا قدرت‌های خارجی نخوان اتفاقی در ایران نمیفته. اصلا هیچ اتفاقی در ایران نمیفته مگر اینکه قدرت‌های خارجی بخوان. و طبق معمول همه گزارش‌های زمان جنگ سرد یه اشاره‌ای هم به این میکنه که بله شوروی هم از اون طرف فعالیت‌های تبلیغاتیش علیه شاه شروع کرده و خلاصه یادآوری هم به داستان جنگ سرد و موقعیت ایران در کنار شوروی میکنه. باز بیایم جلوتر، باز دوباره بیش از 10 دهه طول میکشه که ایران دوباره بشه سوژه روی جلد تایم. و راستش اینه که تو همین مروره من دیدم که احتمالاً سوژه نشدن نشونه بهتر بودن اوضاع و ثبات اوضاعه. تمام دوره کندی و جانسون که حالا دیگه تو آمریکا بحران موشکی کوبا و ترور کندی و ویتنام و جنبش حقوق مدنی و اینا از ایران سوژه خبری بحرانی و نگران کننده ای نیست انگار. و الان که شاه میره روی جلد امپراتور نفته و مقاله داره درباره نگرانی هایی صحبت میکنه، سایه خداست و ایران هم کم کم تهدیدی شده برای غرب. تو این 14 سال بین این دوتا گزارش خیلی چیزا عوض شده. کندی آمده رفته، جانسون آمده رفته، نیکسون آمده دیگه. زمان نیکسون روابط ایران و آمریکا در اوج بوده. شاه دهه درخشان 40 رو گذرونده، درخشان از نظر اقتصادی ولی ناکافی و نامتناسب از نظر توسعه سیاسی. حالا دوستش نیکسون با رسوایی تاریخی و بدنامی شدید از قدرت کنار رفته، فساد و دروغ و لاپوشونی و همه چی. فورد شده رئیس جمهور، خاورمیانه جنگ شده بوده در واقع. زمان نیکسون قیمت نفت از بشکه $3 شده $12، بحران نفتی درست شده. مقاله بعد از همه اینا نوشته شد. شاه رو خیلی مقتدر نشون میده با یک لباس تشریفاتی، یقه‌های طلاکاری و اینا. نگاه کنی مقایسه کنی با اون تصویر جوونی که سالها پیش از شاه با کت شلوار نشون داده بود، تفاوت خب خیلی بارزه دیگه، خیلی واضحه. میگه که تغییر قیمت نفت شرایط رو در ایران عوض کرده. شاهی که قبلا غرب خیلی جدیش نمیگرفت الان امپراتور نفت شده، با احترام بهش نگاه میکنن. بعد از اون تصویر لرزانی که قبلا داده بود الان میگه که چه به عنوان یک فرصت طلب و شرور ببینیمش که برای بخشی از دنیای غرب اینطور بود، چه به عنوان قهرمان ملی ببینیمش که برای بخشی اینطور دیده میشد. مهم اینه که نادیده نمیشه گرفتش. یک مروری از پروژه 10 دهه‌ای توسعه میده که آره کشوری رو که بخش بزرگی از جمعیتش هنوز یک جانشین نیستن، دارن به سبک 1000 سال پیش زندگی میکنن، دارن تبدیل میکنن به یک ابرقدرت منطقه‌ای با صنعتی شدن، با انقلاب سفید، بعدش با درآمدهای نفتی، تولید روزانه 6.1 میلیون بشکه نفت پشت سر عربستان. تمام درآمدش هم میره تو شرکت ملی نفتی که ادارش با خود شاهه و این خیلی بهش قدرت میده. درآمد نفت رو میگه سال قبل 5 میلیارد دلار بوده، الان 23 میلیارد دلاره. و بعد صحبت اینه که حالا همین درآمد چطوری برنامه 5 ساله توسعه ایران رو تغییر میده که حالا داستان اینو توی ویدیوی هویدا تعریف کردیم یه مقدار. تصویری که از جامعه ایران میده یک جامعه دوپاره است. یه طرف مراسم تولد 55 سالگی شاهو دارن میگیرن پر زرق و برق، بیزنسمنایی در تهران میگه که روزی $50,000 دارن در میارن، با هواپیمای اختصاصی میرن اروپا، میرن اونجا فیلمایی رو میبینن که در ایران ممنوعه و برمیگردن. تاجرای اصفهانی که میگه عادت داشتن همیشه با ایرانی‌ها معامله کنن، الان دارن با روس و آمریکایی معامله میکنن. ولی میگه که این 10% جمعیته که 40% ثروت رو بهش دسترسی داره. یعنی همه اینا تصویر 10% جامعه است و 30% پایین جامعه کلن 8% ثروت رو فقط داره. و میگه جامعه 40%ش بی سوادن، تورم 20%. از تنوع پوشش زنان میگه، از تنوع ماشین توی خیابونای تهران میگه که اینطوری با این وضعیت خیلی بعیده که ایران بره سراغ حمل و نقل عمومی رو گسترش دادن. و از این میگه که این یک جامعه چند تیکه و ناهمگونه که الان یک چیز فقط نگهش داشته کنار هم و اونم شاهه، چسبش شاهه. What is the common bond that links them all?
I'm not making any propaganda, but I think it's the crown, the king. That it's you. At this moment, yes. این به نظر من جالبه، به خاطر اینکه یه چیزی که مقاله نمیگه، به خاطر اینکه نمیدونه که بگه، همونطور که کس دیگری هم یا تقریبا هیچ کس دیگری هم نمیدونه احتمالاً، اینه که این شاهی که میگه چسب این جامعه چند پاره است بیماره. چند ماه قبل از این مقاله شاه فهمیده که سرطان خون داره، هرچند به کسی نمیگه، به ملکه نایب السلطنه هم در واقع نمیگه، به خاطر اینکه خیلی نگرانه و نمیخواد کسی خبر بیماری رو بدونه و بفهمه. ولی خب ما الان میدونیم که اون موقعی که داره میگه که این جامعه چند پاره است و چسبش فقط شاهه، شاه بیمار. ولی درباره چند پاره بودن صحبت میکنه، درباره هزینه‌های فراوان داخلی صحبت میکنه، درباره اینکه بجز اینا چقدر سرمایه‌گذاری خارجی داره میکنه در بانک جهانی و صندوق بین‌المللی پول، کمک‌های بلاعوض به کشورهای دیگه، سهام شرکت‌های بزرگ و خریدن، به دانشگاه کالیفرنیا برای تحقیقات در زمینه مهندسی نفت کمک هزینه دادن و خرید تسلیحات نظامی، خرید بسیار زیاد و سنگین و گسترده تسلیحات نظامی. تو همین مقاله از هوینا نقل میکنه که ایران بله زخم خورده از قدرت‌های بزرگ. در جنگ‌های جهانی اول و دوم ما دیدیم که پیمان‌های بین‌المللی و اینا اون زمانی که ما نیاز داریم به کمک ما نیامدن و نمیان. برای همین راه بقای ما اینه که به وحدت ملی تکیه کنیم و خودمون قوی باشیم و از این صحبت‌ها. و البته حالا اینا رو گفتم، لحن گزارش همش نسبت به شاه منفی نیست، از ویژن داشتن و بلند نظری شاه و برنامه‌های بلند پروازانه و ایناش هم تعریف میکنه و میگه که هیچ کشور نفتی دیگری نه این ثروت و جمعیت رو داره و نه این امکانات رو داره که بتونه همچین رشد اقتصادی و اجتماعی رو تجربه بکنه. میگه که شاه هم رابطه با غرب رو منظم تنظیم کرده، نگه داشته، و هم رابطه با شرق، با روسیه رو که بعد از جنگ دوم اومده بود آذربایجان رو گرفته بود، الان به جایی رسیده که داره گاز میخره از ایران، در ازاش کارخونه فولاد راه انداخته اصفهان و مشتری هم هست که شاه قیمت گاز رو کلی بالا برده و اینا شکایتی هم نکردن و همچنان خریدار موندن. یعنی رابطش با روسیه اینطوریه. همزمان بالاخره دوست و متحد آمریکا هم در منطقه هست، موازنه اینطوری رو برقرار کرده. البته میگه که همه نگاه‌ها در آمریکا به شاه اینطوری مثبت نیست. Would you be interested in hearing what the CIA had to say? Yes, why not? You won't send me to the SAVAK if I ask? No, I would spare you this terrible ordeal of going through torture. This secret study portrays the Shah as a brilliant but dangerous megalomaniac who is likely to pursue his own aims in disregard of US interests. اینم باز دوباره ما حالا بجز این چیزی که توی این مقاله میگه از جاهای دیگه هم میدونیم که شاه خودش هم ترسی پیدا کرده بود که شاید ایران رو تحریم کنن به خاطر درگیری سر قیمت نفت. ایران تحریم بشه، گفته بود برن قند و شکر و این اقلام اساسی و روغن و اینا رو بخرن انبار کنن دولت، که خودش هم باز دوباره گرفتاری درست کردین. اینا رفته این خریدهای فوری بزرگ رفت یک سفره دوباره شد برای کمیسیون گرفتن و فساد و اینا. ولی خلاصه منظور این که نگرانی رو شاه هم داره، متوجهه که یک غربی هایی نگران وضعیت شاه و وضعیت ایران شدن، نگاهشون اصلا مثبت نیست. مثلا خزانه‌داری آمریکا برعکس پنتاگون نگاهش منفیه، شاه رو مهره نامعتبری میدونن که لجاجتش و طمعش تهدیدیه برای ثبات اقتصاد جهانی. حالا همه انقدر بدبین نیستن ولی به هر حال کم کم دارن زیاد پیدا میشن در بدنه دولت آمریکا کسانی و گروه‌هایی که با شاه مشکلات جدی دارن. بعضیا میگن نه خیلی خوبه، مثل کیسینجر میتونه همه رو نگه داره، ببینید چطوری با اسرائیل میتونه بازی‌های مختلف بکنه. مثلا هم میگه اسرائیلی‌ها مازوخیستن، هم از اون طرف باهاشون روابط تجاری داره، کارشناسای اسرائیلی بیاره ایران برای طرح توسعه کشاورزی، هم از اون طرف هواپیما بفرسته به درخواست شاه سعودی برای جنگ با اسرائیل. میتونه همه اینا رو موازنه بکنه و این حرفا. ولی بعضیا هم واقعا میشه دید توی اسناد، میشه دید توی خود حرفای شاه و نزدیکان شاه هم میشه دید. توی همین دوره است که شاه توی مصاحبه به خبرنگاران میگه که هیچ کسی نمیتونه تصمیمی رو به ما دیکته کنه، نمیتونه ما رو تهدید کنه. ایران داره یک قدرت نظامی بزرگی میشه در دنیا و درست هم هست خیلی این خریدهای سنگین نظامی که داره میکنه برای همسایه‌های ایران هم نگران کننده شده که آره این همه تسلیحات رو ایران برای چی میخواد. و جواب شاه هم همیشه اینه که ایران برای شوروی، ایران این مرز طولانی رو با شوروی داره، لازم داره که آماده باشه و البته در مقابل عراق هم باید آماده باشه. دقت کنین 6 سال قبل از حمله عراق به ایران، 5 سال قبل از انقلاب ایران،
انقلاب 57 شاه داره میگه عراق تهدیدیه برای ما و میخواد که به ایران حمله کنه. شوروی عراق رو تجهیز کرده. گزارش تایم از درگیری‌های لب مرز میگه و از اینکه شاه نقشی که برای ایران تعریف کرده برقراری امنیت مسیر انرژی دیگه. 86% نفتی که به جهان غیر کمونیستی میره از اینجا رد میشه، از تنگه هرمزی که هویدا میگه این شاهرگ ماست. درباره این صحبت میکنه گزارش. از وضع داخلی میگه، از ساواک میگه. ساواک رو معرفی میکنه به عنوان سازمان مخوف پلیس مخفی ایران که همه چی بهش مربوطه، همه چی بهش ربط داره. آدما درخواستای شغلیشون تا ویزا گرفتنشون، درخواست خروجشون، همه بهش ربط داره. میگه البته بعضیا میگن اونقدی که مردم فکر میکنن سازمان قوی و مؤثری نیست، ولی به عنوان سازمانی معرفیش میکنه که مسئول دستگیری مخالفان شاهه و چپ‌ها و حداقل 200 اعدامی که گزارش میکنه که تا اون موقع انجام شده. از مشکلات ایران میگه در توسعه، از کمبود منابع انسانی متخصص و بوروکراسی سنگین و فساد که اینا موانع بزرگ توسعه هستن. یه مثالی میزنه در که بوروکراسی پیچیده در توضیح بده. میگه یه بسته پستی هوایی شما میخوای فرودگاه تحویل بگیری، 13 تا امضا باید بگیری. 13 تا امضا باید بری از آدمای مختلف بگیری و این کاری که 3 ساعت طول میکشه. یه میانبر هم داره که 3 دقیقه‌ایه. یه رشوه‌ای میدی، همه این مسیر 3 ساعته رو دور میزنی. در واقع با این مثال هم بوروکراسی رو نشون میده، هم فساد رو نشون میده. و چیز دیگری که برجسته میکنه کلا هم مثلا اولویت ندادن به توسعه سیاسی، اینکه توی ایران حزب واقعی نداری. میگه مردم میگن 2 تا حزب داریم، یه حزبی که بله میگه به دستورات، یه حزب دیگه‌ای که میگه البته. یعنی کسی مخالفت خاصی خلاصه نمیتونه بکنه و از این میگه که نسل جوان از این وضعیت ناراضیان. ناراضی بودنشون رو حکومت به رسمیت نمیشناسه. شاه میگه از سر شکم سیری نقد میکنن. هویدا میگه اینا مثل شخصیت‌های پرتقال کوکی ان و خلاصه سیستم معمولا مشغول حاشا کردن و به رسمیت نشناختن و ندیدن و اینهاست و اینم میگه باعث شده که خیلی از دانشجوها برن برای تحصیلات خارج از کشور و دیگه بر نگردن. میگه ایران 22,000 دانشجوی پزشکی داره در آمریکا که همه اینا باید برگردن که مسئله کمبود پزشک ایران برطرف بشه و بر نمیگردن. میگه یک طبقه متوسطی در جامعه درست شده، جووناش عمدتاً ناراضی و شاکی هستن و اون انقلاب سفیدی هم که شاه راه انداخته بود اینطوری به نتیجه مطلوب نمیتونه برسه. یک سری سوال خیلی جدی و جالبم طرح میکنه که میگه بی پاسخ هستن، ولی به نظر من الان خیلی سوالای جالبی میاد. میگه خب الان سوال مهم اینه که اگه شاه بمیره چی میشه؟ شهبانو و ولیعهد 14 ساله میتونن این پروژه های عظیم شاه رو ادامه بدن یا نه؟ یا سوال میکنه که این تقویت نظامی که شاه انجام داده این عامل بازدارنده است یا عامل تحریک کننده است برای همسایه‌ها؟ یا از این میپرسه که اگر این انقلاب سفید محقق نشه، پیشرفت اقتصادی بدون پیشرفت سیاسی بخواد ادامه پیدا بکنه، ارتش وفادار میمونه به شاه یا نمیمونه؟ میگه هستن نسلی در ایران هنوز زنده هستن که یادشونه که یک سربازی چطوری آمد و یک خاندان سلطنتی رو کنار زد. الان با دید پسنگر تاریخ ما میدونیم چقدر اینا سوالهای مهمی هستن و اینا سوالایی که شاه اون موقع دوست نداشت بشنوه. میگفت البته که ارتش وفاداره، چرا نباشه؟ این همه پیشرفت رو مگه نمیبینن که از همه دنیا بالاتر بوده؟ روحیه شاه اینه دیگه. اواسط دهه 70 روحیه شاه اینطوریه. در پاسخ هر نگرانی که حتی متحدین آمریکاییش میگن، مقاماتشون میگن، رسانه ها میگن و اینا، میگن اصلا شما برای چی نگرانین؟ این ماییم که نگران شماییم. اینا از گزارش نمیگم، اینو از کتاب شاه میلانی یادمه، از اونجا دارم میگم که میگفت که نه ما که توپیم، ما نگران شما هستیم. حتی در مورد دموکراسی دیگه صحبت نمیکنه این دوره شاه. قبلتر میگفت اگه شرایط مناسب باشه ما کم کم باید بریم به سمت دموکراسی. الان ولی فازش اینه که نه، اصلا سیستم ما بهتر از دموکراسی غربی رو به زواله، که حرفی که خب هم به لحاظ تاریخی به وضوح اشتباهه و هم نشان از بیخبری یا بی‌اعتنایی به خواست جامعه است و همین که خب اصلا کلا چه حرفیه دیگه. این شماره تایم که درآمد با این گزارشه، اسدالله علم میگه که رفتم پیش شاه دیدم خوشحال نیست. معلوم شد که این گزارشه رو خونده و هرچند که عکسش روی جلد و اینا و این مثبت خوبه، ولی محتواش چیزهایی داره که دوست نداره و میدونیم که شاه خیلی حساسه. مثل رضا شاه
و بیشتر از رضا شاه البته بسیار حساس به چیزهایی که رسانه‌های غربی دربارش می‌نویسن. اینو حالا توی داستان زندگی و خاطرات کارگزاران اینا هم میشه ردش رو دید. بیایم جلوتر برسیم به 6 ماه قبل از انقلاب، اواخر شهریور 57. عکس شاه میاد روی جلد. این بار دیگه خبری از امپراتوری نفت و اینا نیست. نصف عکس شاه با چهره‌ای مضطرب بدون لباس نظامی، عینک کاوچویی دست کلفت به چشم، و نصف پایین تصویرم تظاهر کننده هایی که جلوی ماشین نظامی ایستادن و پرده بلند کردن، عکس آیت الله خمینی و حکومت اسلامی و جو ملتهب، و بعد 25 سال دوباره نظامی‌ها تو خیابون‌های تهرانن و حکومت نظامی، و گزارش از 17 شهریور میگه و میدون ژاله و سینما رکس و شریف امامی اومده کازینو بستن و یه سری احزاب و اجازه فعالیت دادن، و ولی اینها جو ملتهب رو آروم نکرده. و از این میگه که اپوزیسیون جلوی شاه خیلی متنوع هستن. میگه توی اینا تحصیل کرده های غرب هستن، مذهبیای متعصب هستن، کمونیستا هستن، تاجرای بازار هستن. همه چیه اینا با هم فرق میکنه؟ در یک چیز با هم مشترکن، اونم احساس دیده نشدن، احساس نادیده گرفته شدن، که خیلی جالبه. در واقع اینو مقایسه کنی با اون گزارش 4 سال پیش، این به وقوع پیوستن همون حرف گزارش 4 سال پیش دیگه. اونجا نشون میداد که اعتراضا رو چطوری دارن نادیده میگیرن، حاشا میکنن وجود مخالفا رو، و اینجا داره تعریف میکنه که اون نادیده گرفته شده ها الان چیکار کردن؟ اومدن تو خیابون. ناامیدها از برنامه‌های اقتصادی شاه، ناراضی‌ها از تورم، از محرومیت از حقوق سیاسی، چطوری الان دارن اعتراضشون رو نشون میدن. تصور شاه این بود که با پیشرفت و توسعه اقتصادی سریع و اینا اکثریت رو میشه راضی کرد و با سرکوب در کنترل نگه داشت، ولی خب این روش جواب نداد. طبق معمول گزارش البته یه روزه ریزی هم از شوروی میخونه که بله در این شرایط آشفته ایران شوروی هم نگاهش تیزه، نگاه آمریکا هم البته تیزه. از دید شوروی هر کی دشمن شاه باشه خوبه، هر کی مقابل شاه باشه شوروی ازش استقبال میکنه، و شاه هم از اون طرف بخش بزرگی از اعتراضا رو دست شوروی میبینه و میگه که این آشوبگرا دارن از کمونیستا دستور میگیرن و اینها. ولی گزارش میگه که نه، مشکل از جای دیگریه. اون چیزی که باعث آشوب امروز شده مشکلات داخلیه، و میگه به صورت تاریخی در شرایطی که ایرانی‌ها نارضایتی عمیق و اینا دارن، میرن پشت سر ملاها. میگه ریشه اعتراضها ناراضی هاییه که انقلاب سفید درست کرده، از آخوندهایی که هم ضرر مالی کردن، هم اصلاحاتی که داشته انجام می شده به مذاقشون خوش نمی آمده، مثل حق رأی و حقوق دیگه برای زنها و اینها. داستان 15 خرداد میگه که خیزش همین مذهبی ها بود و سرکوب شد و رهبرشون تبعید شد به عراق، و میگه درسته که خودش الان عراقه، ولی مقر مخالفان یک شهری داخل ایران به نام قم، که شهری که الگوی ایران آرمانی آخوندهاست. میگه از بزرگترین مراکز شیعه است در جهان، در کنار نجف، و شهری که توش هیچ آنتن تلویزیونی نیست، زنا همه چادری هن، سینما نداره، کافه نداره، مشروب فروشی نداره، زنا تو خونه دارن فرش میبافن، توی خیابونش هم فقط آخوند عمامه پوش میبینی. از آخوندها صحبت میکنه و شبکه ارتباطی گسترده و مؤثر غیر رسمی مذهبی ها، از دانشگاهی ها در مکتب های فکری مختلف، مارکسیست ها، مسلمون های دنبال تشکیل دولت اسلامی، و دانشجوهای ایرانی خارج از کشور که برآورد میکنه 100,000 نفر باشن، 37,000 تاشون در آمریکا، و انتقادشون هم به شاه از جمله به خاطر زندگی تجملاتیشه در شرایطی که جامعه فقیره و امکانات بهداشتی محدوده، و خیلی درباره توسعه نامتوازن صحبت میکنه. اینم یه تمیه که دیدیم تقریبا از زمان رضا شاه که داشت گزارش میداد، این خیلی وقتا تکرار شد. هنوز تو این گزارش دیگه دم انقلاب هم هست که آره تهران درسته که شهر پر رونقیه، ولی کمبود آب شدید داره. درآمد نفتی ایران 3% کم شده تو این 3 سال. هزینه‌های مسکن رفته بالا، تورم رسیده به 50% و خیلی از مشکلاتی که قبلا به خاطر بالا بودن قیمت نفت مشخص نمی‌شده، قایم می‌شده، الان دیگه زده بیرون و نمایان شده. میگه یه آپارتمان 2 خوابه معمولی وسط تهران اجارش ماهی $1,000. ماشین ایرانی $6,000 رو میگه 1 سال باید ثبت نام کنن، 1 سال تو صف بمونن. مرسدس وارداتی رو میگه $60,000 باید بخرن، و میگه که توسعه نامتوازن بوده. صدها هزار نفر از روستایی‌ها آمدن شهر
زمینای کشاورزی رو رها کردن، چون در روستا آب لوله کشی نیست و فاضلاب نیست و برق نیست و بهداشت نیست و پزشک نیست و میگه تو روستاها میگفتن بچه اول مال کلاغه، از بس که مرگ و میر نوزاد زیاد بود. سایه خلاصه آمدن شهر، مواد غذایی رو دیگه کشاورزی نیست که تولید بکنه، 60% مواد غذایی داره وارد میشه. این داستان توسعه نامتوازن رو میگه و این روایت رو میده که اینا به خاطر اینه که توسعه از روی نسخه های غربی بوده و بومی نبوده و اصلا عنوان گزارشش هم همینه، سرزمین دوپاره شده شاه. هم خود نویسنده میگه، هم از قول مثلا امیر طاهری میگه، از قول آقای طاهری میگه که اون موقع سردبیر کیهانه، میگه که آره این برنامه توسعه غربی، بانک‌های غربی، اسلحه‌های غربی، پلیس مخفی غربی، ساختمان‌های غربی، اینا مشکلات ما رو نمیتونسته حل کنه. ما باید بریم سراغ فرهنگ خودمون و با توجه به اون ببینیم چیو میشه از غرب آورد و با چی ادغام کرد و از این حرفایی که حالا زیاد شنیدیم. اون موقع شاید حالا حرف تازه‌ای بوده، نمیدونم. خلاصه 5 ماه مونده به سقوط حکومت پهلوی. عملاً ارزیابیش از مشکلات خیلی شبیه به حرفایی که الانم بعد از بیش از 4 دهه میشه خوند دیگه. نظام بسته سیاسی و فساد و توسعه نامتوازن و از قول هویدا به عنوان کسی که در دوره پرشتاب توسعه نخست وزیر ایران بوده، میگه که بله ما مسیر توسعه رو اشتباه رفتیم، برای ما بزرگراه چهاربانده ساختن مهمتر بود از توجه به نهادهای سیاسی. مشکل اصلی ما اقتصاد بود، ما سیاست رو تابع اقتصاد دیدیم، با همین نگاه هم تونستیم ایران رو از مدار توسعه نیافتگی خارج کنیم. حالا باید ببینیم که چطوری میتونیم وارد مدار کشورهای توسعه یافته بشیم. گزارشه میگه الان دیگه وفادارترین آدمای شاه هم رسیدن به اینجا که خب ممکنه سقوط کنه. منتها خودش گزارش انگار هنوز براش فرصتی میبینه اگر بتونه یک مقدار اختیاراتشو بده، انتخابات واقعی مجلس برگزار کنه، برگرده به سمت شاه مشروطه بودن و داستانهای اینطوری. ولی میگه اگر نکنه و بیفته، اونی که انداختتش نه قدرت خارجیه، نه ارتشه، نه این مخالفانشن، اون نیروهای اجتماعی میندازنش که در مسیر توسعه شاه نتونست نیازهاشون رو درست ببینه و درک کنه. همین شماره حالا یه مصاحبه‌ای هم با شاه داره که دیگه حالا ما سراغ اون نمیریم، ولی اونم اگر که ببینید به نظرم جالبه. چند ماه بعد از این در دی 57 آخرین شماره تایم میاد با در زمان حکومت شاه. وقتی میاد که فرداش دیگه شاه برای همیشه از ایران میره. تا اون موقع همیشه تصویر چهره‌های سیاسی دوران پهلوی روی جلد بود. الان ولی شرایط یه طوریه که معلوم نیست آدمایی که سمت رسمی دارن قدرت رو دارن یا ندارن. میفهمه مجله که ندارن، پس طرح روی جلدم یه همچین چیزی رو باید نشون بده. منتها این شماره نه که در دل انقلابه، عکس هیچ کسی روش نیست. به جاش تمرکزش روی ایرانه و بحرانی که میخواد بگه فراتر از مرزهای ایران در سراسر منطقه ممکنه به وجود بیاد. عنوان روی جلدم هست هلال بحران یا هلال بحرانی، یه اشاره نیمه صریحی به هلال حاصلخیز که اینجا گهواره تمدن بوده زمانی و حالا شده هلال بحران خیز. به جز این هلاله طبعا توی تصویرها، طبعا که میگم این همونطوری که همیشه بود، تصویر این خرس روسیه هم هست که حاضر و آماده حمله است. در دنیای جنگ سرد هر چیزی رو که میبینن یه نگاه هم به اینه که خب روسیه کجاست، شوروی کجاست. به ایران نگاه میکنه، به منطقه، به این هلال از هند تا مصر نگاه میکنه که هر کدوم از این کشورها در جنگ سرد توی موازنه روسیه آمریکا کجا هستن. همه رو میگه بی ثباتن، از پاکستان، افغانستان، عربستان، مصری که میگه کشور همیشه بیمار خاورمیانه است. یه چیزای شبیه ایرانه از نظر شکاف طبقاتی و نابرابری اجتماعی و فقر و اینها، از اینکه یک طبقه کوچیک ثروتمندی در برابر یک جمعیت گسترده فقیری هستن و اینا. و میگه که البته مصر تغییر فرمون داده، از سمت شوروی فرمون و زمان سادات چرخونده سمت غرب. سودان رو میگه، یمن جنوبی رو میگه که نزدیک شورویه، نزدیک به شوروی شده، شوروی اینطوری دسترسی به دریای سرخ پیدا کرده. عراق رو میگه، اونم یه شباهتایی داره، روایتی که ازش میده با ایران، طرح توسعه بلند پروازانه‌ای داره با تکیه بر درآمدهای نفتی. البته داخلی نظم دارن با سرکوب و کنترل پلیسی، خارجی سیاستش عملگرایانه است، با شوروی دوستانه است،
با آمریکا رابطش برقراره، با ایران توافق کرده سر اروند، امتیاز داده، از اونور تونسته حمایت شاه رو از پشت کردها برداره، اونا رو کنترل کنه. ولی کلا تصویری که میده اینه که اینجا همه بی‌ثباتن. این جایی که کارتر چند ماه پیش گفته بود ایران اینجا جزیره ثباته، حالا این جزیره هم درگیر بی‌ثباتی شده و میگه که حالا آمریکا تلاش میکنه هر قدرتی که بیاد ایران بتونه باهاش کار کنه که جایگاهش رو در منطقه از دست نده. 3 هفته بعد دوباره ایران میاد روی جلد تایم، این بار با یک چهره جدید، ایران و حالا بازی قدرت. آیت الله خمینی احتمالاً از اولین دفعه‌ای که مخاطب آمریکایی داره دیگه رو جلد و اینا با این کلمه آیت الله آشنا میشه. تصویرم خیلی گلدرشت داره میگه که شاه رفته، رهبر جدید داره با اخمای تو هم میاد. اون تصویر سیاه‌سفید خودشو پاره کرده، رنگی داره از اون تو میاد بیرون، تمام قد، یه چهره دور نیست، یک رهبر در تبعید نیست، حالا در مرکز قدرته. و جالبم از اون گوشه بالا گوشواره راست جلد عکس دنگ شیائوپینگ هم هست که اون موقع احتمالاً معلوم نیست چی کار داره میکنه، یعنی نتیجه کارش چقدر بزرگه، ولی الان میدونیم که سنگ بنای این چین امروز رو داره میگذاره دیگه. مقاله 23 بهمن 57 داره منتشر میشه درباره اینکه تبعید بوده و از تبعید برگشته آیت الله خمینی و کشور رو در حکومت دینی میکنه و مخالفای شاه رو که خیلی متکثر بودن اینا رو جمع کرده و متحد کرده و حالا باید دید چطوری اینا رو نگه میداره و 2 تا چالش جلوش رو چه کار میکنه باهاش، یکی مدیریت ارتش و یکی هم ایجاد دولت کارآمد. ارتش میگه اول به نظر میرسه مدیریتش سخته چون ممکنه کودتا کنن، ولی بعد معلوم میشه که نه، بدنه ارتش اصلا خودشون جزء ناراضی‌ها هستن، احتمال کودتا کم میشه و خلاصه اینا رو میگه و میگه که آمریکا نگرانه که نفوذش رو در ایران از دست بده. یه کارایی رفته کرده که مثلا جلوی تقویت انقلابیون رو بگیره، اونا هم نتیجه عکس داده. از بختیار حمایت کرده که خب نتیجهش بیشتر به ضرر آمریکا شده. هایزر اومده ایران که رابطه ارتش آمریکا باشه، دولت آمریکا باشه و ارتش ایران، که مثلا ارتش کودتا نکنه، ولی انقلابیون ایران این رو بیشتر تلاش آمریکا دیدن برای دخالت در امور داخلی ایران. یعنی کلا میگه که درک دو طرف از کارهایی که دارن میکنن هم کاملا متفاوته. دیگه چی میگه؟ دیگه خود میگه که آمریکا نگران این سلاحایی که الان ایران داره، این هم اسلحه‌ای که شاه خریده، بیفته دست شوروی. برای همین یه برنامه‌هایی داره که اینا رو ببره مثلا به جای امنی ببره عربستان یا از بین ببره. اینم باز دوباره رابطه انقلابیون رو با آمریکا خراب میکنه. ولی آمریکا سعی میکنه با یه سری از نیروهای انقلابی ارتباط بگیره. بعضی از انقلابیون ایران هم سودمند میبینن این رو، مثل بازرگان، ولی انقدر هیجانات ضد آمریکایی زیاده که خب همه میدونن باید محتاط باشن و اینا، و آخرش هم که میدونیم چی شد دیگه. همه نیروهایی که اینطوری فکر میکردن یکی پس از دیگری حذف شدن و حکومت انقلابی جدید هم به سرعت و شدت ضد آمریکایی شد. چند هفته بعد دوباره ایران میره روی جلد، بازم شخصیت برجسته سیاسی نیست، عکس مرد جوانی کلاشینکوف روسی به دست و پشت سرش آتشی که برپا شده رو داره نگاه میکنه، رو پرچم آمریکا انگار داره راه میره، تو چهرهش یه نگرانی هست، یه مصمم بودن هم هست، ولی داستان داره تا داستان ناآرامی میگه. ایران انارکی اند اکسودوس، آنارشیسم و خروج. حالا البته اکسودوس اصطلاح کتاب مقدسیه دیگه، اشاره به خروج بنی اسرائیل از سرزمین مصر داره، یه رفرنسی داره میده به کلماتی که برای مخاطب آشناست، هم آنارشیسم هم اکسودوس، خروج. اینا کلمه‌ای هستن که خیلی سریع، خیلی قدرتمند یک روایتی، یک برچسبی میزنن به وضعیت و مخاطب خیلی زود میتونه کوبنده این تصویر رو بگیره و تصویر ترساننده هم هست، تصویر نگران کننده هم هست. از همین آشوب میگه، از اینکه ارتش تسلیم انقلابیون شد، دولت بختیار ماندگار نشد، انقلابی که داشت کم خشونت و آرام پیش میرفت ضرباهنگش تند شد، نیروهای انقلابی که ائتلاف کرده بودن اختلافشون زیاد شد، انقلابیون مسلح شدن، سفارت آمریکا رو گرفتن. تعریف میکنه که با اسلحه هایی که از نیروهای آزادی بخش فلسطین گرفته بودن رفتن سفارت آمریکا رو گرفتن. این اولین حمله به سفارت آمریکاست که دولت موقت بازرگان دخالت میکنه و جمع میشه، ولی گزارش میده که احساسات ضد آمریکایی خیلی در جامعه شدیده و به نظر نمیرسه که این دولت بتونه آرامش برقرار بکنه. داستانی هم که از اشغال سفارت تعریف میکنه جالبه، این خیلی مونده، تا چند ماه در واقع مونده تا اون 13 آبان و اشغال سفارت به دست دانشجوهای پیرو خط امام. این دفعه‌ای که البته زود اومد دستشون در اومد، بازم پیغام‌های مهمی داره، مخصوصا شکلی که مجله داره فریمش میکنه جالبه دیگه. میبرتش توی
روایت جنگ سرد. آره اینا یه سازمان چریکیتوری ایدئولوژیک نزدیک شوروی و اینا بودن و رفتن سفارت آمریکا رو گرفتن و اجمالاً تصویری که داره میده احتمالاً تصویر غلطی نیست، ولی به نظر من باز روایتی که داره میده در ذهنیت ساختن برای مخاطب خیلی روایت تأمل برانگیزیه. و دفعه بعد که ایران میره روی جلد دیگه گروگانگیری اتفاق افتاده، اشغال سفارت به دست دانشجویان پیرو خط امام و روی جلد آیت الله خمینی و تصویر کارتر و تصویر روی جلد باز دوباره پیغامی که داره میفرسته خیلی گلدرشت و خیلی واضحه، تنش رو نشون میده، جدیت و مصمم بودن و اینا رو نشون میده. میگه این یک آزمون اراده است بین ایران و آمریکا، یه طرف ابرقدرت جهانیه، یه طرف یک دولت تازه تأسیسی که کاراش غیر متعارفه. آمریکا قدرت نظامی و اقتصادی خیلی بزرگیه، ولی بحرانی که ایران درست کرده براش بحران پیچیده‌ایه و راه حلای محدودی هم میتونه داشته باشه، چون آدمای اتباعی داره که در دست اینان و جون اینا در خطر، نمیتونه از قدرت نظامی استفاده کنه، تحریم اقتصادی داره میکنه که اینم هنوز جواب نداده و دولت انقلابی هم که جلوی آمریکا سخت مذاکره میکنه. یه خواسته داره، میگه شاهو برگردونین. امیدواریم انشالله که زمامداران مستبد عالم سر عقل بیان، اون مجرم ایرانی رو بدن، شما انشالله با سلامت و راحتی برگردید و برید انشالله. که آمریکا نمیخواد برآورده کنه و از همین استفاده میکنه رهبر انقلاب ایران که هم قدرت داخلیش رو تثبیت بکنه، مواضع ضد آمریکاییش رو شدیدتر بکنه و همین که رقباش رو کم کم، کسایی که میتونن رقابتی ایجاد بکنن رو بگذاره کنار. تو ایران هم میگه مشخص نیست دقیقاً که کی مسئوله، چی میخوان. دانشجوها یه چیز میگن، دولت ایران یه چیز میگه، از این ور دارن مذاکره میکنن که یه راهی پیدا بشه برای آزادی اینا، از اون ور از ایران خبر میاد که اینا رو میخوایم به اتهام جاسوسی محاکمه کنیم و خلاصه این شرایط رو خیلی سخت میکنه. یه مقدار درباره آیت الله خمینی صحبت میکنه که آره این یه رهبر کاریزماتیکیه، نفوذش روی دانشجوها و اینا زیاده، روی انقلابیون زیاده، رهبر ایدئولوژیکیه، برای همین غیر منعطفه، فهم درستی هم از دیپلماسی و از اداره یک کشور مدرن و اینها نداره. کشورش در یک شرایط آشفته و ناپایداریه، درگیر بحرانیه که راه حل‌های خیلی کمی برای بیرون اومدن ازش هست. از اینجا تا چند شماره بعد خب میدونیم مسئله آمریکایی‌های در اسیر، بحران گروگانگیری خیلی موضوع مهمیه. چند بارم روی جلد تایم میاد. دوباره یه گزارش دیگه منتشر میکنه آذر 58، طوفان بعد از شاه. 1 ساله که دیگه حالا شاه از کشور رفته، داره در آمریکا مشغول معالجه سرطانه. همچنان ایران گروگان داره، بازداشت داره آمریکایی‌هایی رو و میگه که باید شاهو به ما تحویل بدین. میگه که گزارش که آمریکا در طول تاریخ بهشت پناهنده ها بوده، ولی ما هیچ وقت به خاطر پناه دادن به یک مهاجر اینطوری درگیر بحران نشده بود. از زمان ویتنام این جدی ترین بحران بین المللی آمریکاست و کارتر هم سفت وایساده که نه، ایران داره باجگیری میکنه و ما تسلیم باجگیری نمیشیم و این موضعش حمایت هم داره در جامعه، مخصوصا دانشجوهایی که تا همین چند وقت پیش مخالف سیاست خارجی دولت بودن، میگه الان حامیش هستن. میگه آمریکا میخواد ایران رو بیاره در سازمان ملل پای میز مذاکره، ولی خمینی میگه نه، ما نشستی که آمریکا دعوت کنه نمیایم. جو ایران رو میخواد بگه، میگه همه پرسی قانون اساسی گذاشتن، به عنوان رهبر دینی اومده آیت الله خمینی گفته که رأی دادن به قانون وظیفه شرعیه، برای همین همه میگن نتیجه همه پرسی از قبل مشخص بوده. تصویری که میده اینه که یه سری آدمای کت شلواری غرب درس خونده‌ای مثل بنی صدر رو، حالا شاید قدس‌زاده هم داره همینطوری میگه، اینا هستن که میخوان یه راه حلی پیدا بکنن، ولی از اون طرف خواسته هایی که خب رهبر انقلاب داره میده اصلا مسئله رو حل نشدنی میکنه. میگه شاهو بدین، کارتر هم میگه نمیدیم. تمام مطلب ما این است که We want the Shah. به نظر میرسی که تصورش هم اینه که طولانی بشه بحران به نفع ایرانه. آمریکا رو به زانو در آورده، حالا کشورهای اسلامی میان شاید متحد بشن، به پیوندن به ایران. یه سری بیانیه داده که جوانان آماده جنگ بشن و برن آموزش نظامی ببینن، اگر آمریکا حمله کرد آماده دفاع باشن. و داره این برای من تازه بود که تو تلویزیون ایران دارن آموزش میدن که چطوری تفنگ آماده کنین و بعد میگه اصلا یه قدم رفته جلوتر، قبلا خواسته محاکمه شاه بود، الان گفته که نه، ما کارتر رو میخوایم محاکمه کنیم. و این صحبت‌ها نشون میده که خب اصلا امکان مذاکره چقدر وجود داره، چطوری میشه با مذاکره به جایی رسید یا نمیشه. باز دوباره تو همون فضا سازی و اینا یک داستانی درباره محرم تعریف میکنه که اینا
زنجیر میزنن، خودشونو زخم میکنن و قمه میزنن و خودشونو میزنن خون میاد و اینها، که مثلا اینا چنین برنامه‌ای روال اینجا. بعد میگه گفتن که اون کارهایی رو که قبلا میکردین با چاقو تو سر خودتون میزدین خون بیاد، اون کارا رو دیگه نکنین، به خاطر اینکه سوء تفاهم فرهنگی برای غربیا درست میشه، ولی بقیه برنامه زنجیر و اینا برقراره. اون وقت میگه تو همین برنامه‌ها پلاکاردایی که بلند میکنن روش نوشته ما نیروی دریایی آمریکا رو غرق خون میکنیم، نوشته اگه آمریکا حمله کنه ما تا پای جان میجنگیم. تصویر اینطوری از جامعه و از تنش و از رهبری و از وضعیت پیچیده میده. و از اون طرف تو آمریکا هم حالا دوره کارتر داره تموم میشه، داره برای دور دوم ریاست جمهوریش برای انتخابات اون داره آماده میشه، منتها وسط این بحران سفرها رو کنسل کرده، کنفرانس خبری گذاشته، میگه خیلی مقتدر و مسلط صحبت میکنه، چیزی که از کارتر کمتر دیده بودن آمریکایی‌ها. میگه که هیچ پشیمونی نداره بابت پذیرفتن شاه، تصمیمی نیست که بخواد عذرخواهی کنه بابتش، تسلیم باجخواهی و تروریسم بین المللی میگه ما نمیشیم. میگه برخلاف کاری که ایران و آیت الله خمینی کردن، کارتر میگه این جنگ مقدس نیست، این جنگ با اسلام نیست، این دعوای آمریکاست با اقدام نادرست چند نفر ایرانی. توی هفته‌های قبل از این مصاحبه میگه توی آمریکا خیلی حرف اقدام نظامی و اینا بوده، ولی کارتر میگه نه، صلح‌آمیز و دیپلماتیک و این صحبت‌ها می‌خوایم بریم جلو. یک شکایتی برده دیوان لاهه و اون سمتی میخواد مسئله رو حل کنه. گزارشه به نظرم گزارش خیلی مهمیه. اول اینکه خب وسط بحران نوشته شده، خیلی چیزای توش بخشی از تلاش آمریکا باید دیده بشه برای حل بحران. یعنی مسئله فقط دیگه گزارش رسانه‌ای نیست، بیشتر گزارشاش اینطوری نیست، این دیگه واقعا اینطوری نیست، داره کمک میکنه به ذهنیت دادن به جامعه آمریکا از انقلاب ایران، از حاکمان جدید ایران و از جامعه ایران. و به نظر من مهمه به خاطر اینکه از همون موقع تا 45 سال بعدش که من الان دارم اینو ضبط میکنم، بخش زیادی از اون ذهنیت همچنان هست و تلاش هایی هم که گاه و بیگاه شده برای اینکه تغییرش بده، بیشتر از اینکه قاعده باشه واقعا لحظه های استثنایی بوده و هیچ وقت موفقیت پایدار و گسترده نداشته. با اینکه جامعه بارها تغییر کرده، منتها خب اون تصویر قدرتمندی بوده و تا حد زیادی درست یا غلط باقی مونده در ذهنیت آمریکایی. 1158 آیت الله خمینی میشه چهره سال مجله تایم، تصویرش دوباره میاد روی جلد و حالا میخواد رهبر انقلاب ایران رو به جامعه آمریکایی دقیق‌تر و مفصل‌تر معرفی کنه. میگه که آره این رهبر مذهبی به شدت به قوانین شریعت و فلسفه افلاطونی پایبنده، خیلی اطلاعی میگه از دنیای غیر از اسلام نداره، یا اگرم میدونه دنیا چه خبره خیلی توجهی بهش نداره، تصمیمای افراطی میگیره در نتیجه، مثل اینکه از گروگانگیری حمایت میکنه، از سرکوب اقلیت‌ها میگه و اعدام‌ها و موسیقی ممنوعه و جداسازی زن و مرد و ممنوعیت مشروبات الکلی و بعدم میگه که اینا فقط داخل مرزهای ایران نیست محدودیت‌ها، این گرایش‌های ضد غربی رو تو کشورهای منطقه هم میشه دید و این باعث بی‌ثباتی میشه. ایران با همسایه‌هاش میگه احتمال درگیری داره، درگیری مرزی رو با عراق گزارش میده، هنوز مونده دیگه 3 هفته قبل از این گزارش میگه که یه حمله‌های عراق کرده به مناطق مرزی ایران، در حالی که تاریخ رسمی که ما میدونیم 8 ماه بعد از اینه که جنگ شروع میشه به روایت ایران. روایت عراق یه خورده زودتر فکر کنم، ولی به هر حال چند ماه مونده تا شروع رسمی جنگ. منتها میگه که آره درگیری هست، رابطه پرتنشه و احتمال درگیری بالاست. درباره ناآرامی‌های توی مرزها میگه کرد و بلوچ و کجا، و میگه اینم یک تهدیدیه برای تمامیت ارضی ایران یا میتونه باشه، که این گروه‌های قومی اینا خودمختاری بیشتری میخوان و با این مدلی که ایران داره سرکوب میکنه این ممکنه باز دوباره باعث افزایش بی‌ثباتی در کل منطقه بشه. ضمن اینکه شوروی هم ممکنه که از این وضعیت استفاده کنه. اصلا این انقلاب ممکنه یک الگویی بشه برای شورش‌های بیشتر در جهان سوم و احساسات غربی رو زیاد بکنه و نفت چی میشه و بازار نفت چی میشه. و یه اشاره هم به مسئله جانشینی میکنه، یعنی اشاره که بیشتری خود درباره جانشینی صحبت میکنه که حالا البته ما میدونیم که اهمیتی نداره دیگه اون موقع، چون عملاً جانشینی موضوعیت پیدا نمیکنه تا 10 سال بعدش که اون موقع هم دیگه حالا همه چیز عوض شده. روی جلد بعدی بازم درباره بحران گروگانگیریه و اینکه چطوری این بحران روابط ایران و آمریکا رو تحت تاثیر گذاشته، روی سیاست داخلی آمریکا اثر گذاشته
تصویر روی جلد همچنان چهره‌های ایرانی که روشن بنی صدر، آیت الله خمینی، عکس هلیکوپتر سوخته آمریکایی‌هاست. آمریکایی‌ها اومدن نظامی که بیان از طبس نجات بدن، گروگانا رو نتونستن، شکست بدی خوردن. اونو نشون میده. مقاله که داره در میاد 1 سال از شروع بحران میگذره، شاه دیگه چند ماهه که مرده، جنگ ایران و عراق دیگه رسما شروع شده، خرمشهر اشغال، آمریکا هم انتخابات شده، دولت کارتر هر چی کرده قبل از انتخابات نتونسته بحران رو حل بکنه. مقاله میگه این یکی از عوامل شکستش بود، به خاطر احساس تحقیری که پیدا کرده بودن آمریکایی‌ها. Well, I could have been reelected if I had taken military action against Iran, but it's shown that I was strong and resolute and manly and so forth. But could have wiped Iran off the map with the weapons that we had. But in the process, a lot of innocent people would have been killed, probably including hostages. You forgive the Ayatollah Khomeini? Yes, I have. It probably cost you your job. I have, but In your heart, you've forgiven him? I really have, yes. I used to pray a lot when I was president, more than I did any other 4 years of my life. And the one thing I prayed about the hostages was that they would all come home safe and free. And my prayer was answered. Everyone came home safe and free. I wish that God had let them come home about 6 months earlier. I would have had another term in the White House. میگه وجهه آمریکا در منطقه و در سطح بین المللی و در داخل آمریکا خدشه‌دار شده، نمیتونسته به این راحتی شرایطی رو که مجلس ایران گذاشته بوده بپذیره. و درباره ریگانی صحبت میکنه که حالا به جای کارتر ریگان رئیس جمهور شده دیگه. درباره ریگان میگه که این خیلی با احتیاط و هوشمندانه درباره این مسئله صحبت میکرد و هرچند موضعش در مقایسه با کارتر قاطعانه تر بود و پیش بینی میشد که اگر برنده بشه بعید باشه که بتونه با شرایط ایران کنار بیاد، ولی شایعاتی هست که توافق‌های پشت پرده با ایرانی‌ها داشته، مذاکراتی از طریق فلسطین و الجزایر و اینها و از این طرف با رئیس مجلس ایران رفسنجانی مذاکرات داشته که حالا اون موقع خیلی اطلاعات ازش نیست. ما الان داستانشو میدونیم. اهمیت این اکتبر سورپرایز ماه اکتبر، غافلگیری دم انتخابات ریاست جمهوری در پیروزی ریگان رو هم میدونیم چقدره. اون موقع منتها این داستان معلوم نیست هنوز. واقعیتش هم اینه که ریگان به محض اینکه رئیس جمهور میشه توافق رو عملی میکنن و آمریکایی‌ها هم آزاد میشن دیگه. دوباره دیگه تا آخر قرن 20 ایران میره روی جلد تایم. یه دفعهش به بهانه اتفاق مکه است که استفاده میکنه درباره سیاست‌های تهاجمی ایران توضیح میده. توی مکه ایرانی‌ها رفتن شعار دادن، موقع مراسم حج تظاهرات کردن، علیه آمریکا و انگلیس شعار دادن، درگیری شده با نیروی امنیت عربستان. یه سری حجاج ایرانی کشته شدن، میگه 400 نفر کشته شدن، بیشترشون ایرانیایین که زیر دست و پا موندن. میگه که از جاه طلبی و بلند پروازی برای گسترش اسلام شیعی میگه در مقابل سنیگرایی جهان اسلام، صدور انقلاب. و بعد میگه که حالا وسط این بحران ایرانی‌ها یه سری فرانسوی هم گرفتن، رابطه با فرانسه هم خراب شده، به سفارت کویت حمله کردن، دیپلماتای انگلیسی از ایران اخراج شدن رفتن. رابطه ها میگه تیره است در شرایطی که حالا ایران با عراق هم در جنگ، دورتر از مرزها هم با فرانسه و اسرائیل و آمریکا درگیره، اینجا هم با عربستان و کویت و کشورهای جنوب خلیج فارس و آمریکا هم که شیطان بزرگه و خلاصه تنش و درگیری با کشورهای دور و نزدیک میگه زیاد داره. از لبنان میگه و حزب الله و نگرانیایی که اونجا درست شده و اینا. و بعد میگه البته این شکل ظاهری ماجراست، شاید به خاطر اینکه مخفیانه پشت پرده مذاکراتی هم انگار برای خرید سلاح هست. ایران سلاح بخره از آمریکا و از اون طرف آمریکا بتونه یک سری گروگان‌هایی رو که دست حزب الله لبنان داره آزاد بکنه. ماجرای مکفارلین رو داره اشاره بهش میکنه که خب داخلی هم میدونیم خیلی اثر گذاشت روی ایران. توی این گزارش البته خیلی توش نمیره، خیلی هم شاید اون موقع اصلا توش معلوم نیست چه خبره، ولی اشاره ریزی به این اتفاق داره. شماره بعدی ماجرای مکفارلین رو گسترده تر صحبت میکنه ازش. این سال 65 داره منتشر میشه. معامله ایران دیگه وسط دهه 80، معامله‌ایه که ایران کنترا معروف میشه. بعدن ایران از آمریکا اسلحه میخره. میگه یه هدف دولت آمریکا اینه که بتونه با چهره‌های کلیدی ایران بعد از خمینی ارتباط برقرار بکنه، یه برنامه‌ای بچینه برای برقراری رابطه بین ایران و آمریکا. بعدن مقاله میگه که این تلاش‌های پنهانی رایگان خلاف اصول سیاست خارجی آمریکا بوده. اگر کنگره میدونست مانع میشد. ریگان سعی میکنه نشون بده اینا نه 2 مذاکره مختلف بوده، تلاش برای آزادی زندانیای دست حزب الله یه داستان بوده، یه مذاکراتی هم بوده برای فروش اسلحه. منتها خب طرفین معامله یکی ان، بعضی از چهره‌های این مذاکرات هم یکی ان.
تعریف میشه به عنوان فروش اسلحه در برابر آزادی گروگان‌ها. دوتا مذاکره دیده نمیشه. تفسیرش میشه اینکه آمریکا داره باج میده به گروگانگیری و این خالف قوانین ضد تروریسم و تحریم‌های اعمال شده علیه ایران و اینهاست و میگه که هم داخلی مخالف داره داخل آمریکا، هم متحدان غربی آمریکا به خاطر این مصالحه و معامله انتقاد میکنن. خیلی ماجرای پیچیده دی. حالا جزئیات اونو نمیخوام بگیم، حتما یا میدونین یا اینکه تو یوتیوب میتونید ویدیوهای زیادی دربارش پیدا بکنید. دورانیه که ایران برای جنگ با عراق دیگه نیاز به سلاح داره. آمریکا اینطوری نزدیک میشه به ایران، از قرار سلاح از طریق اسرائیل به کمک تاجرای مثل عدنان قاشقچی میاد میرسه به ایران. یه روزنامه لبنانی خبرش رو میده، مجلس ایران خبرش رو پخش میکنه، شاکی داره، متحدای آمریکا شاکی میشن، مردم آمریکا مقداری شاکی میشن، همسایه های ایران که رابطه خوبی با آمریکا دارن مثل عربستان احساس خطر میکنن که ایران داره اگر نظر نظامی تقویت میشه به دست آمریکا دیگه حالا این تکلیف ما چی میشه و اینا. و خلاصه معامله افشا میشه و دیگه هیچ مذاکره و تعامل رسمی بعد از اون خیلی دشوارتر میشه بین ایران و آمریکا. اثر این افشا شدن در داخل هم میدونیم یه قلمش از پس لرزه هاش حداقل اینه که آیت الله منتظری که قائم مقام رهبری بود، قرار بود بشه بعداً رهبر جمهوری اسلامی، عملاً دیگه میره کنار و دیگه هم کسی به عنوان قائم مقام انتخاب نمیشه. گفتم حالا اینجا ماجرای مکفارلن رو نمیخواستیم توضیح بدیم، ولی میخواستیم اینو بگیم که یک بارم به بهانه اون داستان ایران میره روی جلد، این بار عکس ریگان و رفسنجانی و معامله پشت پرده و البته ناموفقشون. آخرین باری هم که ایران میره روی جلد تایم 1989 و زمان سلمان رشدی، یک نویسنده انگلیسی رمانی مینویسه به نام آیه های شیطانی. مسلمونا میگن که این توهین‌آمیزه، خیلی خشمگین میشن، ناراحت میشن، عصبانی میشن. مدتی بعد آیت الله خمینی که هم رهبر سیاسی هم رهبر دینیه حکم میده که این کتاب چنین است و چنان است و نویسندش هم باید بکشن. تیتر گزارش میگه آیت الله فرمان قتل میدهد. روی جلدم یه نقاشی اینطوری داره از آیت الله روی پس زمینه ای از متن کتاب سلمان رشدی. خشم مسلمان‌ها البته از قبلش شروع شده، از هند و پاکستان و عربستان و اینها. این فتوا ولی وقتی که میاد دیگه برای قتلش پاداش و اینها هم میذارن، خب ماجرا جدی‌تر میشه. کتاب فروشی‌ها کتابا رو خیلی‌ها جمع میکنن از قفسه ها. سلمان رشدی هم تور معرفی کتابش رو لغو میکنه. مقاله این ماجرا رو بهانه‌ای میکنه که توضیح بده که یک تضادی هست بین ارزش‌های اسلامی و ارزش‌های غربی. بگه که یک اثر ادبی چطوری میتونه یک چنین واکنش‌های خشونت‌آمیزی به وجود بیاره. این به خاطر تنش دیرینه بین اسلام و غرب. آزادی بیان یک ارزش غربیه، حفظ مقدسات دینی یک ارزش اسلامیه و الان اینا اینطوری در مقابل هم قرار گرفتن. مسلمان‌ها مجرم میدونن رشدی رو به خاطر توهین به اسلام و پیغمبر اسلام، در حالی که غرب میگه نه، این قربانی تعصب و افراط‌گرایی مذهبی شده. و ایران هم در این وسط داره از شرایط میگه استفاده میکنه که قدرت خودش رو در جهان اسلام محکم کنه و در داخل هم با این موضع‌گیری جایگاه رهبری دوباره برگرده و دل گروه‌های افراطی تر داخلی هم به دست بیاد، در شرایطی که حالا همه مسلمان‌ها هم موافق این واکنش شدید نبودن. میگه بعضی از رهبرای اسلامی هم نقد کردن فتوا رو و گفتن که برخلاف آموزه‌های رحمت آمیز اسلامه. این دیگه آخرین باریه که در قرن 20 عکس مربوط به ایران میره روی جلد تایم. دیدین دیگه خیلی از اتفاقات مهم ایران اصلا انعکاس نداره اونجا، روی جلد تایم نمیره. دوره‌های طولانی مهمی هست که اصلا اونجا هیچ خبری نیست. یه دوره‌هایی هم میبینیم که زیاد هست. ما هم برنامه‌ای نبود که ببینیم مثلا مرور کنیم تاریخ ایران رو یا حتی بخوایم همه چیزایی رو که تو گزارش‌ها میاد بگیم. این گزارش‌ها بعضیاش خیلی طولانیه. من خودم کنجکاو بودم بیشتر که این جلدها رو ببینم. اصل این ویدیو می بود که این جلدها رو با هم دیگه ببینیم که چی نشون داده، چون خود طرح جلدها حرف میزنه دیگه. یه خورده‌ای هم از یه جاهایی از هر کدوم از گزارش‌ها رو بگم. گزارش‌ها میگم طولانی‌تر از اینه. اینایی که گفتیم هیچ کدوم خلاصه همه اون مقاله یا اون گزارشه نیست. یه تیکشه واقعا، فقط همه گزارش‌هایی که موضوع روی جلد بوده و موضوعش ایران بوده، ببینیم اینا چی بوده و چی گفته و چه تغییراتی داشته و برای خودم جالب بود این کارو بکنم. گفتیم برای شما هم تعریف کنیم. اگر که جالب بود بگین، شاید باز هم کارهای شبیه این کردیم. دم شما گرم.